حاکمیت دوباره امارت اسلامی چی سرنوشتی را برای زنان افغانستان ورق زده است؟ امارت اسلامی در 2 سال قدرتگیریش بیش از 70 فرمان بر زنان صادر کرده که بر بنیاد این فرمانها زنان از فعالیت در عرصه‌های مختلف از جمله کار در برخی اداره‌های دولتی، غیر دولتی و نهادهای خارجی، آموزش، حضور در پارک‌ها و باشگاه‌های ورزشی، نداشتن اجازه سفر بدون محرم و فعالیت آرایشگاه‌ها منع شده اند. اما در میان امین محدودیت‌ها خواست‌های زنان افغانستان از حکومت سرپرست کدام موارد بوده است و مهمترین پرسش این که وضع محدودیت‌ها بر زنان ریشه در کدام یک از موارد دارد: فرهنگ، شریعت یا سیاست؟ درود بر شما، من عایشه شریفی هستم. در این ویژه برنامه فراز و فرودهای زنان در بخش‌های مختلف را در 2 سال گذشته به بررسی می‌گیرم. مهمانان من در این برنامه ذاکره نبیل، استاد دانشگاه، محبوبه سراج، مدافع حقوق زن و رئیس دفتر رشد استعدادهای زنان افغانستان اینجا در استودیو حضور دارند و همینطور زهره مجددی، مدافع حقوق زن، از طریق خط اسکایپ با ما وصل شدن. مهمانان گرامی درود بر شما، خیلی خوش آمدین به برنامه. خانم سراج، اگر بحث را با شما آغاز بکنیم، 2 سال از حاکمیت حکومت سرپرست بر افغانستان گذشت. امین مدت چگونه اوضاع زنان افغانستان تجربه کردند؟ اوضاعی که تشکر از اینکه مرا میمان کردین به پروگرامتان. سلام و احترامات ما به تمام بیننده هایتان و میمانایی که حاضر هستند. سپاس. بخیلی ما که لیست را که خودتان در شروع پروگرام دادین، خود از نمو یک نمایندگی از این میکنه که زن افغانستان چقدر دست داد در دمی 2 سال. اینا حق تحصیل ندارن، حق کار ندارن، حق گپ زدن ندارن، حق چی ندارن، حق بزنس ندارن، آرایشگاه را بسته کردن. حتی زن افغانستان امروز رفته نمیتونه به یک حمام که حمامای عمومی رو برویشون بسته کردن، اینا حمام رفته نمیتونن. زنای افغانستان امروز دامن یک امرای فامیل خود روزهای تابستان نمیتونن برن که بشینند زیر یک درخت قلن یک هوای تازه بخورن. اگر دامن گروپ های مردمی که دامن باغ ها میدراین، اگر دامن امی گروپ مردهای فامیل یک زنا باشن، اونا رو نمیمانن، مگر فامیلایی که فقط مرد هستن اونا رو میمانن. یعنی در حقیقت برای زنهای افغانستان اصلاً یکی از حقوقشان باقی نماند. تعلیم و تربیه و تحصیل و تمام چیزا رو خوبان این یک طرف، رفتن به پیش دکتر هر وقتی که بخواین اونا رو خود نمیتونن، بیا از او باید امرشون محرم باشه. یعنی زن افغانستان قدم به قدم دامن از این 2 سال چیزی که من اصلا انتظارش نداشتم این میست که از مابین میدان حذف شد و هرچی که به نام خدا من چرت میزنم، باعث یک افغان، باعث یک زن، باعث یک زنی که دامن از سرزمین ما بسیار دوست دارم و دامن زندگی میکنم و جواب یکی از بینا را از نقطه نظر عقل و منطق ما به کلی خود پیدا کردن. درست. در امین 2 سال شما از محدودیت ها یاد کردین. کشورها و نهادهای جهانی بارها وضع بد زنان افغانستان را ازش نگرانی کردن، اعلامیه های صادر کردن و حتی یکی از پیش شرط های جهان برای رسمیت دادن به حکومت سرپرست هم تامین شدن حقوق بانوان در افغانستان بوده. اما این طرف امارت اسلامی میگه که ما به بهترین شکلش حقوق را تامین میکنیم و این از موارد داخلی ما از دیگران نباید مداخله بکنه. در میان امین تنش آیا طرف هم از بانوهای افغانستان خواستهایش پرسیده؟ خواستهای کیره؟ خواستهای بانوهای افغانستان پرسیده شده؟ بله، بسیار زیاد خواسته بانوهای افغانستان پرسیده شده. بانوهای افغانستان کدام چیز فوق‌العاده نمیخواین. بانوان افغانستان اونمو چیزایی را میخواین که داشتن، که حقوقی که از پیششان گرفته شد. اینا میخواین برن مکتب، اینا میخواین برن فاکولته، اینا میخواین یاد بگیرن، اینا میخواین دکتر شون، اینا میخواین معلم شون، اینا میخواین که یک وقته آرزو داشتن که انجینیر و مهندس و تمام از این چیزا شون، اول اونا رو نمیمانن شدن. خلاً معلم و دکتر خو شده میتونه. درست. این خواستایی را که شما مطرح کردین، بانوهای افغانستان گفتن که ما یک چنین خواسته داریم، اما 2 طرف قضیه، امارت اسلامی در افغانستان و جامعه جهانی پیش شرط گذاشتن و صحبت‌هایی داشتن. در این میان چه کسی به بانوها مراجعه کرده که چی میخواد بانوی افغانستان؟
اینا رو تمامشان ما از طرف طالبان خبر ندارم، از طرف حکومت خبر ندارم، مگر از طرف جامعه مدنی رو و از طرف از اینکه از زنها عروس پرسان میشم. من خودم هزارها دانه زن هر روز میبینم. ما خود یک روز از پیش از اینا کمرشون گپ زدیم، اینو برای من نگفتن که یک چیز فوق العاده از افغانستان میخواین، گفتن اون چیزی که حق ما بدون ما میخوایم که کار داشته باشین که بسیاری از زنها جانان اینا چی ندارن، مرد ندارن در فامیل خود که اینا را برابر از اینا نان بیاره. اینا نانآورای خانواده خود هستن و اینا مجبور هستن که برای اولادای بدبخت خود نان بتن. اینا قدر اولادای مریض و بیچاره دارن که ما براتون گفتن نمیتونم. چی مریضی به این مملکت به یک سویه دیگر رسیده، از هر نقطه نظر، هم جسمی، هم روحی و هم روانی. این بسیار مشکل شده و هیچ کس کار نداره، هیچ کس پیسه نداره که نان بخره. این چه رقمش هسته؟ اینا خیلی چی بکنن؟ ما بمریم؟ امیر قم است بالاخره یک چیز زیادتر اینا نمیخوان. اینا خود نمیگن که ما حجاب نمیپوشیم، ما میگردیم در سرکا، ما چی میکنیم؟ اگه در سرکا میگردن خو از خاطر ازیست که صدا میکنن که بلیاز خدا هم چیزایی که ما کار داریم برای ما بتین که امور رو اجازه نمیتنشون که ما اقلا یک چی بکنن. این رقم خو من افغانستان برای معلومات حکومت میگم نصف نفوس از این مملکت زن است. چی میکنن نصف نفوس از این مملکت؟ میخوان کل ما را استاد کنن، امروز تفنگ بزنن کل ما را بکشن. این رقم است. من خود نفهمیدم. غیر ازش منطقی نیست. خاطر که نقطه نظر اسلام برای من نگفته که تو درس نخوان، اسلام برای نگفته که تو نان نخو، اسلام برای نگفته که تو کار نکو. اسلام یک چیزی که پاره برای من نزده. اسلام گفته که از برقم اسلام مسلمانی تی کار بکو. 1000 دفعه من میکنم، اما اجازه بدین بلیاز خدا. این رقمی شده نمیتونه که اگه من صدای ما برای مرا ببرین دامن بندیخانه پرتین، صدای مرا خفه کنین، خلاص. تشکر. با شما برمیگردیم. خانم نبیل، در زیر چتر حاکمیت امارت اسلامی در افغانستان زندگی زنان چگونه تأخیر کرد؟ چی را به دست آوردن و چی را از دست دادن؟ با درود خدمت شما و بانوی گرانقدری که با ما هستن. بحثی است که وقت ما شما از موضوع حکومتداری صحبت میکنیم و ای که یک حکومتی در رأس قدرت میآید که حقوق زن را به رسمیت نمیشناسه. چیزی که خانم افغان در این زمان از دست داده یا به دست آورده، من میتونم بگم یک دید مثبت و منفی دارم. دید منفی به گونه ای است که زنان افغان در 20 سال گذشته در حمایت جامعه جهانی اینا تانستن آهسته آهسته دیکته بکنن حقوق خودشان را. از حق تحصیل شروع شما سال 2001 مد نظر بگیریم و 2021 مد نظر بگیریم، تا حق کار، تا عیب زدایی کار زنان، تا عیب زدایی بزنسشان، تا ای که به عنوان یک موجود اینا به رسمیت شناخته شوند. حالا با روی کار آمدن دوباره حکومت، دوباره در طول 2 سال به تدریج دوباره ما میریم به همون تعریف 22 سال قبل زن افغان که در زمان حکومت اسبق طالبان بود. منتها یک تفاوت وجود داره و این تفاوت در دید حکومت نیست، در دید خانم ها است. زن امروز افغانستان زن 22 سال قبل نیست. زن 22 سال قبل را اونا میگفتن تو باید چادری بشی، بپوشی، در خانه بشینی، غیر از اون ما تو را دره میزنیم. ولی زن امروز افغانستان برخلاف مردهاش که همگی از افغانستان فرار کردن، زمانی که شما اگر یادتان باشه حکومت سقوط کرد، تنها کسایی که به جاده ها برآمدن خانم ها بودن. پس به این معناست که خانم افغان تغییر مثبت کردن مبنی به اینکه قوی تر از گذشته است و چیزی را که به دست آوردن من میتونم بگم شجاعت به دست آورده. در زمان 20 سال حکومت و قبل از او زن افغان به عنوان یک میتونم بگم به عنوان یک موجودی بود که هر طرف میخواست به نفع خودش استفاده کنه. ولی تحولات اخیر باعث شده که زنهایی را بپذیرن که من کی هستم. من هیچگاهی بعد از این نمیخوام تحت سیطره یک سیاست پیش برم، یعنی جمهوری خواه مرا به عنوان یک الگو قرار بده بگم من به خاطر حق خانم آمدم. از او طرف کسی که بنیادگراست بگه به خاطر که حقوق زنها در نظام غربی مورد اهانت قرار میگیره، دوباره من میخوام که حق اسلامی او را بدم. پس چیزی را که ما از دست دادیم حقوق بنیادی ما است و چیزی را که به دست آوردیم شجاعت و استقلالی است که باید تا 20 سال به ما دیکته میشه. اما در رابطه با همین چیزی که شما مبارزه گفتین که زنان افغانستان در 20 سال گذشته چی را به دست آوردن، امارت اسلامی میگه محدودیت هایی که وضع شده در افغانستان بالای زنان در حقیقت مبارزه در برابر ارزش های بیرونی است و امارت اسلامی در تلاش حذف ارزش های بیرونی از جغرافیای
افغانستان است. شما در این رابطه چی میگین؟ من اینجا میخوام یک موضوع را تاکید بکنیم. زمانی که ما شما از ارزش صحبت میکنیم، ما یکی ارزش‌های اصلی داریم و بنیادی و یکی ارزش‌های اکتسابی است. درست. در خصوص ارزش‌های بنیادی چیزی است که تو مسلمان باشی، کافر باشی، شرق باشی، غرب باشی، این به عنوان یک حق برای تو مد نظر گرفته شده. اگر تو حق تحصیل را به عنوان یک حق غربی میشماری، یک اشتباه تو است. چرا که اولین بار علم زمانی که بروز میشه از شرق بروز میکنه. وقتی حق کار را تو به عنوان یک حق غربی میدانی، پیامبر خودش به عنوان صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان اولین فردی بود که زن را آورد و گفت که تو باید در اجتماع حضور پیدا بکنی. زمانی که ما اگه این مطرح میشه که موضوع تساوی مرد و زن مطرح میشه، این یک حق غربی نیست، حق شرقی محض و اسلامی است که پیامبر با ما شما آمده این را فهمانده. پس او چیزی که در اینجا وجود داره، من میخوام تاکید بکنم همون رقمی که شما در ابتدای برنامه گفتین که ریشه فرهنگی است یا سیاسی است یا شریعت است. درست. من یک موضوع را رد میکنم و هدف من بازم مثل که برنامه قبلی که ما شما داشتیم، همیشه پیوند زدن همه امور افراطی ما با شریعت. این نوع ظلم به خود شریعت است. زمانی که ما شما از شریعت صحبت میکنیم و اسلام صحبت میکنیم، میگه دین میانه روی، یعنی اسلام آمده که افراطیت از بین ببره. اسلام آمد تا دیگه زنها زنده به گور نشوند. اسلام آمد تا دیگه زنها به عنوان کنیز، به عنوان غنیمت جنگی گرفته نشوند. اسلام آمد تا حقوق زن و مرد مساوی شود و مرد یک تازی دیگه نکنه که هر کاری بخواه علیه زن انجام بده و زن بخواه خاموش باشه. ما نمونه های مختلف داریم، قصه های مختلف داریم، احادیث مختلف داریم از زنهایی که مورد ظلم قرار گرفتن. از تجاوز جنسی شما میتونین شروع بکنین تا حق سیاسیشان، اجتماعیشان، حق طلاقشان و امثال همشون. پیامبر نیامد که اینجا تحت عنوان داعیه چیزی را مطرح بکنه. عملی به مردم میتونم بگم همیشه وقتی ما شما از مردم عرب صحبت میکنین، خب میگن اونا بادیه نشین هستن. 1400 سال قبل بادیه نشین ها را آمدن اینا تعلیم دادن. حالا در قرن 21 ما شما بادیه نشین نیستیم. ما شما در سرزمین مثل افغانستان زندگی میکنیم که 40 کشور آمده و رفته. ما را بخواهیم یا نخواهیم با دنیا ارتباط داریم، بخواهیم یا نخواهیم. ارزش ها، من میخوام یک تاکید بکنم، ارزش ها غربی نیست، ارزش های محض شرقی است که امروز اگر شما میگین غرب به نفع خودش استفاده میکنه، شما بدیل شرقیش و اسلامش معرفی. سپاسگزارتان. خانم مجددی، در میان همین محدودیت های وضع شده، خواست های زنان افغانستان تا اینجای کار چی بوده و هنوزم هست؟ السلام علیکم. سلام های خدا به خانم نبیل و جناب محترم خانم سراجم میرسانم. شما در شروعی که صحبت شروع کردین راجع به 70 فرمانهای قانونی حرف زدین که راجع به زنها در 2 سال گذشته قانونهایی بوده که از طرف امارات اسلامی راجع به زنها گرفته شده. ببخشید که اگر در این مگاه وقت غلطی میشه، من 43 سال است که از افغانستان بیرون هستم. و سوال کردین که موضوع کلتوریست، موضوع شرعیست و غیره. این 70 قانونی که تال آمده، در 70 قانون هم 1 گرام شریعت اسلامی را اگر ما شما ببینیم نمیافین. شما یادآوری کردین که زنها کار زنها اجازه داده نمیشه. چند وقت پیش شاید 2-3 هفته شده باشه که آرایشگاه هایی که بود که خانم‌ها میرفتن که آرایش کنن یا موی خود تیار کنن و غیره بند شد. این حال عمیق بند کردن آرایشگاه که اگر ما از نزدیک ببینیم یک کار غیر شرعی است، چون خانمایی که در اونجا کار میکردن اینا مجبور میشن که در خانه های مردم، کسایی را که اصلا اینا نمیشناسن، خانه های نامحرم مردم داخل شوند و اونجا برن زنها را یا آرایش بتن، عروسی، عید است و غیره و غیره. یا ای که خانمایی که میخواین آرایش کنن مجبور میشن که در خانه آرایشگر که هیچ نمیشناسن، نمیفهمن که در خانه عزیز شاید یک کمره مخفی در اینجا باشه، در اونجا برن. ما آرایشگاه را بند میکنیم از خاطر که زنها جای نماز ندارن. اگر یک زن بخواد نماز بخونه در هر جای میتونه نماز خود بخونه و غیر از او فشار که ما میاریم که ما یک کار بند میکنیم. یک زن بیوی که 5 اولاد خود از آرایشگر میکنه، نان میته، روز رزق و روزی از او را بند میکنیم، این هیچ به شریعت تعلق نمیگیره. این باید ما بفهمیم که فیصله‌ای که از طرف امارات اسلامی راجع به خانم‌ها میشه، خواه از بند کردن لیسه ها، از فاکولته ها، از کار و غیره، 1 گرام هم کت شریعت اسلامی کدام ربط نداره. من گپ براتون بگویم، قسمی که خانم نبیل تکرار کرده، دین اسلام در وقت آمد، در وقت جهالت
که زن میگن دختر زنده به گور میکردن. این تنها این نیست که یک دختر میگرفتن زنده گور میکردن وقتی که پیدا میشه، یک مفکوری فلسفه‌ای هم داره. یعنی یک زن مثل یک انسان شناخته نمیشه، وقت مثل یک جنس شناخته میشه که یک نفر که میمرد دختر زن از اون میراث بر کس دیگه میره. یعنی زن از خود هیچ حق نداشته. او وقت اسلام آمد که ما شما از جهالت خارج شید، حق داده شد به زن، هر رقم از انتخاب شوهرش تا حق میراث تا حق تعلیم. سعی کنین اگر ما متوجه راجع به اسلام گپ میزنیم، چرا اولین سوره که نازل نشد سوره فاتحه نبود؟ نه؟ یا سوره ناس نبود؟ چرا اولین لفظی که از سبحان الله تعالی نازل میکنه لفظ اقرا است، بخوان. درست، اما حکومت سرپرست تا اینجای کار بارها مطرح کرده که ما مانع حق تعلیم و کار بانوان نمیشیم، بلکه محدودیت های وضع شده برای ترتیب یک چارچوب شرعی است و پس از ترتیب همین چارچوب به بانوان اجازه کار و تحصیل را میتیم. همین مسائل چقدر از دیدگاه شما مهم است که باید در صدر کارهای حکومت افغانستان قرار بگیره و هرچی زودتر این مسئله حل شود؟ یک گپ براتون بگویم، این چوکات شرعی که دخترای ما شما، خوارای ما شما برن به مکتب یا لیسه یا فاکولته درس بخوانند، این چوکات شرعی یعنی چی؟ یک زن میتونه به لباس ایجابی خود بره به فاکولته درس بخونه، نه؟ مثلا یک زن میتونه که بره کار کنه. من خودم وکیل شورا هستم، من خودم میرم صبح تا شب کار میکنم، نه؟ یعنی من از چی خودم اینال این غلط است. 2 سال وقت میگیره که ما نمیتونیم یک یونیفرم به مکتب بسازیم. 2 سال وقت میگیره که ما نمیتونیم که امی بگیم که چوکات شرعی یعنی چی؟ چوکات شرعی تعلیم یعنی چی؟ وقتی که ما یک دکتر زن نداشته باشیم، یک خانم خود ما، یک خوار خود ما وقتی که ولادت میکنه رو پیش کی میبریم؟ درست. خانم مجددی، دقیقاً همین مسئله را که شما مطرح کردین، حکومت امارت اسلامی میگه در بخش‌های خیلی بزرگ مثل حاکمیت بر تمام جغرافیای افغانستان، تامین امنیت و مسائل سیاست دستاوردهای بزرگ در همین 2 سال داشته. اما بحث مهمه که شما اشاره کردین، وقتی در همین 2 سال چارچوبه که امارت از اون نام میبره شکل نمیگیره، ضعف در کجا است یا اصل مسئله در کجا است؟ چرا همین مسئله اتفاق نمیفته و آنچه امارت اسلامی ادعا نمیکنه شکل نمیگیره؟ یک گپ براتون بگویم، این گپ نو نیست. امارات اسلامی سابق هم در افغانستان حکومت کردن. در وقت 5 سال مکتب نبود. همین چوکات 4 چوکات که شما میاد 4 چوبه که میگه در 5 سال نفهمید مردم که چی است. یعنی او وقت هم دخترها اجازه نداشتن که مکتب برن. این گپ نو نیست که آدم بگه که بار اول است که امارات اسلامی حکومت میکنه در افغانستان و هنوز اینا میخواین که باز موضوعات مهمتر از کور پیش ببرن. میفهمین خانم نبیل هم یادآوری کردن. ما براتون بگم وقتی که موضوع انکشاف تعلیم و تحصیل ما شما میگیم و کار زن ما شما میگیم، ما میتونیم که یادآوری کنیم از بیبی خدیجه، ما میتونیم یادآوری کنیم از اولین بگسا وزیر تجارت و اقتصاد مسلمانان در زمان حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، شفیع ادویه بود. نه شفیع اول نامش اصلیش لیلا بود، اما شفیع از خاطر میگفتن چون که او وقتی که مردم زخمی میشدن مریض میشدن او علاجشان را میکرد. اولین میتونیم گفته که وزیر تجارت و اقتصاد یک زن بود در زمان خلیفه دوم اسلام که او اگر از خانه خود بیرون نمیرفت نمیدید که در مارکت یا در بازار چی گپ است، قیمتات تعیین است، خوراک صحیح، جنس مال صحیح و غیره و غیره. او چه قسم کار پیش می برد. ما براتون بگویم این یک بانگیری است. این در تاریخ اسلام که ما شما ببینیم، مملکت‌های اسلامی را که می‌بینیم بسیار مملکت‌های بودن که از اون چه قسمی که گفته شد تعلیم آمد به دنیا. باز یک دوره شروع میشه که دوره کلونالیزیشن شروع میشه که مملکت‌های اروپایی حمله میکنن و مملکت‌های اسلامی را زیر تصرف خود میگیرن. وقتی که نال فرانسه میره به تونیزیا یا به المغرب 80% نفوس تعلیم یافته میباشن. وقتی که فرانسه پس میبره 20% نفوس تعلیم یافته میشه و 20% سبب از این میشه از بین بردن مکاتب، از بین بردن فاکولته ها، از بین بردن کتابخانه که این مملکت ها تا امروز استوار نشدن. در افغانستان شاید امروز 30 یا 40% تعلیم یافته باشن، گفتم میتونن که استوار هستن، اما
اگر مکتبا برای دخترها بنبانه، فاکولتا بنبانه، شاید 10 سال بعد ما شاید 10 یا 12% تعلیم یافته داشته باشیم. این حال وقتی که شما تعلیم نداشته باشین، حقتان نشناسین، شما چطور میتونین از حقتان دفاع کنین؟ نه، ما یک مملکت خود ما از بین میبریم، تباه میکنیم. برای چی؟ چرا؟ و روز قیامت پیش خدا چی جواب میدیم؟ این سوال باید خود کنیم. ممنونتان. خانم سراج، شما در صحبت‌های نخستتان از محدودیت‌ها بر زنان یاد کردین و در گذشته هم در یکی از نشست‌های سازمان ملل شما گفتین که زنان افغانستان در گروگان طالبان هستند. حالا دیدگاهتان درباره حاکمیت کنونی چی است؟ خیلی چیز ما هنوزم به گروگان هستیم. زنهای افغانستان مطلقاً در گروگان طالبان هستند. در مو وقتا شاید یک طور سیستماتیک ای پیش آمده رفت. از روزی که حکومت امارات دامن افغانستان آمد، اما طور برقم چی میگن تمام ازی به حساب پلان و تمام ازی به حساب یک سیستمی که خودشان چی میکردن فکر میکردن، قدم به قدم به قدم به قدم زنهای افغانستان اینا گروگان گرفتن و زنهای افغانستان حق خود از دست دادن. امروز این زنها هیچ حق ندارن. درست، از یک سو میگن که زنهای افغانستان حقوقشان گرفته شده. بله. اما سوی دیگر چند برنامه و مصاحبه شما را دنبال کردم. در مصاحبه های شما گفته بودین که باید تعامل با امارت اسلامی صورت بگیره. میخوایم دقیقاً بپرسم تعریف مشخص شما از گروگانگیری و محدودیت ها و همین طور تعامل چی است؟ ما دیگه درباره گروگانگیری دیگه چیز دیگه گفتن نمیتونم. اگر کور هستیم نمیبینیم و بالکل علیحده گپ است. اگر کار هستیم نمیشنیم و بالکل علیحده گپ است. زبان ما رو خود گفتن که صدا نکنین، گپ نزنین. امروز این زن افغانستان چه حق داره؟ امروز دخترتان مکتب رفته میتونه؟ خواهرتان مکتب میره؟ نمیره. امروز شما فاکولته اگه بخواین رفته میتونین؟ نمیتونین. امروز اگه شما بخواین به یک جای دیگه کار بکنین میتونین؟ نمیتونین. هیچ کس نمیتونه کار کنه. امروز اگه شما بخواین یک دونه بزنس داشته باشین، نانوایی زنانه رو بسته میکنن به خاطر نان پخته میکرد، خود چیز دیگه نمیکرد. شما امروز یک دونه مجلس تیار کنین یا چند دونه زن یک جای کنین، ببینید چطور به جانتان پلیس میرسه. چی میخواین؟ شما رو خیر کدام حقتون شما دارین دامن از این مملکت؟ ما خو نمیبینم که شما داشته باشین. اگر من میگم امروز طالب ما تعامل بکنیم، به خاطر که اونا کسایی هستن که به قدرت هستن. اگه امروز ما امروز اونا گپ نزنیم، اگه ما امروز اونا گپ نزنیم خو نمیشه. این رقم خو امکان نداره. درست. شما به عنوان مدافع حقوق زن تا اینجای کار در همین 2 سال گذشته چقدر خواستین که با امارت اسلامی صحبت بکنین، خواستها را مطرح بکنین و آیا شنیده شد؟ نه، به هیچ صورت. هیچ کس نشنید. ما بسیار کوشش کردم، ما بسیار خواستم که کار شود، تا بال خو نشد. اگه بعد ازی شو من نمیفهم، مگر تا بال خو رد کردن. این حالی چرا رد شد؟ من خو نگفته بودم من میخوام میرم خودم تنها گپ میزنم. من میخواستم یک گروه یک چند دانه زن دیگه افغانستانم ببریم بشینیم ما یک و دو طرف یک میز امور رقمی که ما دامن نروژ گپ زدیم. ما خاطر نیست جان که ما هیچ وقت امرای طالب ما گپ نزده باشیم. ما دامن کنفرانس نروژ که رفتیم، دامن از جامعه مدنی بود، دامن از زنها بودن، دامن از علما بودن، دامن از طالب بود، دامن از کلگی ما بودن، به دو طرف میز شدیم، ما گپ زدیم، ما یک پلان ساختیم برای افغانستان، ما یک پیشنهاد دادیم برای از این مملکت که کلگی اتباع از این مملکت در بر میگرفت، هم زن هم از مرد و کل ما شریک از او بودیم. ما خودم چیز دیگه نمیخوایم، ما خودم پلان دیگه نداریم. ما پلان من خراب کردن افغانستان نیست. از این خاطر است من میگم باید تعامل شود. اگه تعامل نشه خود نمیرسیم به یک جای. اما درباره همین نشست هایی که شما صحبت میکنین، برخی از زنان اعتراض دارن، میگن کسایی که در بیرون مرزها در نشست ها اشتراک میکنن نماینده های واقعی زنان افغانستان نیستن. به دیدگاه شما چه کسانی میتونه نماینده زنان افغانستان در نشست‌های بین المللی با محوریت بحث‌های افغانستان باشه؟ جان من، این یک مسئله بسیار این یک موضوعی نیست که ما بتونیم بشینیم در اینجا بگوییم که زنای افغانستان مرا باید قبول کنن به حیث نماینده خود. هر کسی را که میخواین قبول کنن، هر زنی را که میخواین اینا میتونن قبول کنن. ما وظیفه خودم میکنم جان. ما با حیث یک زن ما صدای خودم میکشم به خاطر که من این مملکت دوست دارم، من این مردم دوست دارم. من نامدیم یک 3-4 سال پیشتر از طالبا یا در دور طالبا که ما با دزی شروع کرده باشم گپ زدن. من نیست آمن از این مملکت.
ما 20 سال میشه که دامن افغانستان کار میکنم. دامن از این 20 سال ما گپم زدیم، تنقیدم کردیم، دعوام کردیم، فغانم زدیم، شکایتم کردیم، تمام چیزایی که زن افغانستان کار داشته ما گفتیم. خوب و بدشه، همه وقتشه. از و حکومت دو دانه رئیس جمهور چی فکر میکنید؟ ما چی میکردم امروز اونا میخوام این کارو میکردم. ما همون کارو میکنم. اونا قبول دارن یا ندارن و مطلق مربوط خودشان است. درست. ما یک کار میکنم. ما از گاندی یاد گرفتیم. بر گاندی بسیار احترام دارم. گاندی عقیده داره که هر چیزی را که تو خودت فکر میکنی که درست است باید صدایت بلند کنی و اون حقیقت بگویی، حتی اگر تو یگانه کسی باشی که به حقیقت عقیده داری. فکر نکنید که دامن افغانستان چیزی را که من میگم تمام زنای افغانستان قبول ندارن. یک تعداد زیاد زن افغانستان گپ ما قبول میکنه. یک تعداد زنی که از افغانستان گپ قبول نمیکنه، اونا بسیارشون دامن افغانستان هم نیستن. اونا کسایی هستن که امروز در بیرون از افغانستان هستن. اینا مردمی که در بیرون از افغانستان رفتن جانان، اینا چرا رفتن، چطور رفتن، این مطلق مربوط خودشان است، با ما هیچ ارتباط نداره. اما ما ششتم دامن از این مملکت و دامن از این مملکت هنوزم نصف 35 میلیون است که ششته. و این نصف 35 میلیون که خودت در جملهش هستی، اینا در جملهش هستن. ما کسایی هستیم که ششتیم. ما میشینیم، ما هستیم. ما حقوق خودم میخوایم جان. ما میخوایم که امروز این حکومت گپ بزنیم. ما باید گپ بزنیم. اگر گپ نزنیم چی میکنیم؟ جنگ میکنیم. باز تفنگ میکشیم، باز میکشیم که این خود سال 45 است خوراک ما. این سال 45 است که ما جنگ کردیم. از سال 1978 تا به نمیاله ما روان هستیم که به کلیدگی خود زده رایستیم تا به نمیاله. این خود بس است دیگه. حالا چقدر افغان کشته شد، حالا چقدر بچهای ما کشته شدن، چقدر زندگی از بین بره، چقدر فامیلا از بین بره. تشکر. حالا هم رفت و برگشت کوتاه. به ادامه بحث خوش آمدید. خانم نبیل، شما صحبت ها را شنیدین، این که نمایندگان از افغانستان در نشست های بین المللی حضور پیدا کردن و خواست های زنان را مطرح کردن. این طرف در داخل افغانستان هم شما شاهد اعتراضات گسترده زنان بارها بودین که به جاده ها ریختن. میخوایم این گونه بپرسم، امین اعتراضات فکر میکنین آیا با برنامه منسجم انجام شد و اگر بله چرا به نتیجه نرسید؟ من میخوام یک موضوع را تاکید بکنم و اوی است که متاسفانه در 20 سال گذشته چیزی که صورت گرفته و زنها نتانستن با او برسن موضوع اتحاد میان زنهای افغانستان است. متاسفانه ذهن زن افغان بر مبنای میتونم بگم گروه های مذهبی، گروه های سیاسی، گروه های قومی به او اساس اینا آمدن و سمت سو داده شدن. در 20 سال گذشته ما نتانستیم یک حرکت زن محور کامل را داشته باشیم. به همین دلیل است که برای سال 2021 تابان ما چندین اعتراض داشتیم، چندین بار به کوچه ها ریخته شدن، ولی بحثی است که وقتی یک گروه پلانی دارد طرف مقابل نمیپذیره، چون هر کدام پلان مختص به خودشان دارن، اهداف مختص به خودشان دارن و دلیل عمده دیگه ای که اینا به نتیجه نرسیده من احساس میکنم دلیلش است که اینا نیتشان صاف نیست. یعنی به این معنا که نمیخوام بگم جمع ببندم، ولی عده‌ای از خانم ها تنها هدفشان از این که عنوان مدافع حقوق زن را بگیرن و در تلویزیون به عنوان مدافع حقوق زن و با یک میتونم بیلبورد یا هر چی به عنوان حقوق زن در جاده میبرن به دلیل کیس خارج بگیرن و این هیچ کدام ما رد کردن نمیتونیم. همیشه از سال 2021 تا به حال هر حرکت زنان زمانی که تشکیل گرفته همیشه رئیس عضو هیئت مدیره برای فعلا یا آلمان باید باشه یا لندن باشه یا آمریکا باشه. پس به این معنی است که هیچ کس به خاطر بودن داخل افغانستان تلاش نمیکنه. نام حق زن افغان است، ولی حق زن افغان زمانی مطرح میشه که اینا از خارج از کشور میرن و اینا تصور میکنن وقتی من از افغانستان خارج شدم پس میتونم دفاع بکنم. خب وقتی تو از افغانستان خارج شدی تو دیگه حق دفاع را نداری. تو از کی دفاع میکنی؟ تو باید از کسی دفاع بکنی که با او یک جای هستی و درد او را حس میکنی. اما رقمی که ما شما میگیم هیچ مردی حق نداره از حق زنا دفاع بکنه. سوال اولی که شما داشتین که آیا جامعه بین المللی و این طرف امارت اسلامی کسی به خانم ها مراجعه کرده؟ من میتونم بگم هیچ کس مراجعه نکرده، چون همیشه زنها به عنوان
عده خارج دایره هستن. یعنی شما بازی شطرنج وقتی نگاه بکنین همیشه هم یک عسکر داریم، یکی همون کسی است که شاه است و ملکه است. شاه و ملکه همیشه در شطرنج افغانستان مردا هستن، ولی گاهن به دلیل ترس از کیشومات شدن است که باز دیجا میان بعضی مهره رو داخل میکنن و میکشن عقب. پس دلیل موفق نشدنش چند موضوع است. یک، نیت صاف وجود نداره. دو، کسی که خودش را به عنوان نماینده زن افغان معرفی میکنه اساساً درد زن افغان رو درک کرده نمیتونه. نماینده زن افغان باید همو خانومی باشه که 5 طفل یتیم داره، همو خانومی باشه که لقمه نان برای پیدا کردن نداره و مجبور است در شاهرا بره و گدایی بکنه، همو خانومی که امروز هرچند گفتن شاید مناسب نباشه، اکثر خانم‌ها ممکن است که وادار به کارهایی شوند که شرفشون را قبول نمیکنه. نماینده زن افغانی است. نماینده زن افغان یک خانمی که در اروپا تحصیل کرده، در اونجا زندگی کرده و فقط 2 سفر افغانستان داشته و نمیتونه به عنوان نماینده باشه، چون تنها شما در صورتی میتونین موضوع را حل بکنین که موضوع را بفهمین و فهمیدن از طریق گوش دادن نمیشه. درست. پس همین زنای معترض در کجای این مسئله قرار میگیرن؟ در کجای زنان معترضی که وجود داره من گفتم نمیخوام جمع ببندم. عده‌ای از اونا واقعا کسایی بودن که از داخل اجتماع برخاستن، ولی متاسفانه توسط عده اینا به نفع خودشان استفاده شد. یعنی شما گفتین چرا اینا نتونستن که مفید واقع شدن. درست. ما موضوع نیت را مطرح کردیم، موضوعی که عمدتاً اینا یک موضوع دیگه که در اینجا وجود داره که حمایت وجود نداره. شما وقتی به عنوان یک زن افغان میخواین صداتان بلند بکنین، وقتی حمایت از داخل نباشه 100% حمایت از بیرون نیست. وقتی تو میخوای بری بیرون اعتراض بکنی یا من یکی برای فعلا قرار صحبت بکنم، اولین فرد مرا خانواده‌ام مانع میشن، عزتشان مانع میشه، میگن یک شب که تو بری در استخبارات باشی من ترجیح میتم که در طول عمر تو نکار بکنی و درس بخوانی، ولی این نمیتونن بپذیرن. خانواده ما و شما باور به این موضوع ندارن، اجتماع ما و شما باور به این موضوع نداره و جامعه جهانی بر مبنای تمام سرمایه گذاری که در 20 سال گذشته در افغانستان کرده حال نسبت به این موضوع اندکی ناامید است و اینا باعث شده که ما نتونیم حرکت هایمان برخلاف سایر کشورها بتونه مفید واقع شود. سپاسگزارتان. خانم مجددی، چی شد که زنان معترض که در افغانستان در جاده ها ریختن پس از یک مدت سر از کشورهای بیرونی بلند کردن؟ گپای بسیار مقبول و فکر کنم جواب بسیار مقبول خانم نبیل براتان دادن که من خودم یک چیز باعث که حق نمیتونم بدم خانم نبیل باره یا خانم سراج باره که ما بگویم که از واقعات داخلی افغانستان و معلومات زیاد دارم، برای که آخری باره که من افغانستان آمده بدم سنه 2019 بود و شروع هم که شما منایس مدافع زن افغانات چی کردین معرفی کردین، من گفتم که نه من باید یک تغییرات دهی بیارم. من از واقعات داخلی افغانستان تنها از راه اخبار، از راه خبر، از راه پروگرام‌های تلویزیون یا معلومات برام میرسه. یک چیز واسه دوستا و آشنا و باز اعضای فامیل که هستن همراه اونا تماس داریم. کسایی که شاید به خارج آمده باشن شاید تعداد زیادشان هم قسمی که خانم نبیل گفتن از خاطری که یک کیس پیدا کنن که اینا در افغانستان زندگیشان به خطر است و بتانن به طرف اروپا یا آمریکا برن، شاید از همین خاطر به مظاهرات و تظاهرات داخل بوده باشند و یا اونا را خودشان ترتیب داده باشند. ایره ما گفتن نمیتونم چون که من اونا را نمیشناسم و امراشان تماس ندارم، نمیتونم برتان. درست. پس از دیدگاه شما با توجه به همین صحبت هایی که تا اینجای کار صورت گرفت، وقت در افغانستان فرهنگ وجود داره که خانواده ها نمیگذارند دخترانشان را در اعتراض ها شرکت بکنن به اساس اونمو دلایلی که دارن که خانم نبیل به او پرداختن و حالا یک توده ای از افراد هم وقت میاین به جاده ها سرازیر میشن اما اهداف شخصی خودشان را دارن. چی کسی از حق زن افغانستان دادخواهی بکنه و چگونه؟ مسئول حق که بر زن افغانا میرسه به افغانا میرسن، مسئول حق زن افغانستان حکمرانای فعلی افغانستان هستند. حکومت افغانستان مسئول حق هر انسان، زن، مرد، طفل، جوان، پیر است. اونا باید
بدون از اینکه از خارج سرشان فشار بیاید، بدون از اینکه بر ما شما میش بسیار مهم است که امریکا چی میگه، اروپا چی میگه، ملل متحد چی میگه. نه، وقتی که ما در افغانستان ما میگیم که ما یک حکومت اسلامی داریم، ما قانون شریعه را میخوایم، ما سوال کنیم که شریعت ما چی میگه، قانون ما چی میگه. بدبختانه که افغانستان هیچ وقت از شروع تا امروز یک مملکت اسلامی صحیح نبوده. اونا اصلا مطلب لفظ اسلام و شریعت نفهمیدن. اگر میفهمیدن حالت افغانستان امروز خراب نمی بود. افغانستان یک مملکت است که از شروع تا امروز به جهالت بوده، از تعلیم دور بوده، از دین دور بوده. ما یک مملکت کلتوری هستیم، یک مملکت رسم و رواجی هستیم. شما میگه محصول حق زنای افغانستان که حق زنای افغانستان باید حکومت افغانستان برشان بده. ایره نه من دادم میتونم، نه شما دامه و نه فشار که از خارج آمده میشه. اونا این فرض هر کسی که امروز سر قدرت افغانستان است، اینا فرضشان است که از حداقل معلومات خود همه قدر زیاد کنن. حداقل وقتی که میگن ما تنها موضوع شرعی رو میخوایم، در شریعت معلومات خود همه قدر زیاد کنن، بفهمن که حق یک زن، یک دختر، یک مادر، یک خوار چی است. بعد از او حالت افغانستان خوب میشه. بدبختانه از اونجا ما بسیار دور هستیم و زنای افغانستان وقتی که میخواین که یک نفر از اونا مثلا منعیس نمایندهشان از حقشان دفاع کنن، اونا خودشان باید نماینده خود تعیین کنن. من نمیتونم من اینجا بشینم بگم من نماینده خانمای افغانستان هستم یا من وکیل شورای افغان هستم. نه، من در آلمان زندگی میکنم، من از طرف مردم آمبورگ وکیل شورا انتخاب شده. اینا المیری گفتن نمیتونم. وقتی که خانمای افغانستان میخواین یک نفر از اونا دفاع کنن، خود خانم‌های افغانستان باید همین وکیل خود یا همین نفر که از مدافعشان باشه خودشان انتخاب کنن. بسیاری مردم الان ما اینی کار میکنم، ما به خانم‌های افغانستان، کدام خانم افغانستان به شما این حق داده؟ من در آلمانم که باز وقت وزارت خارجه چند تا از جوانای ما یا خانم‌های افغانستان میخوان و نشته میکنن به اخبارات نماینده خانم‌های افغان و پس برشان نشته میکنم کدام خانم‌های افغان اینا رو شما به وزارت خارجه دعوت کردین، اینا رو منعکس نماینده خود قبول کردن و اینا رای دادن، اینا رو منعکس نماینده خود انتخاب کردن و روان کردن. و غیر از موضوع مظاهره و تظاهرات، این یک کلتور است. این کلتور در افغانستان از شروع نبوده. نه، اینا مثلا در فرانسه ما شما میبینیم که بسیار زود مظاهره میشه، مردم مبراین به سرکا زدن و کندن یا میشه. این کلتور با آلمان هم نیست. در آلمان هم اینقدر فشار که زیاده یک مظاهره بسیار کلان میشه. این کلتور تظاهرات و مظاهره در افغانستان در زمین سابق نبوده. وقت میگیره شاید یک وقت بهترتر شود. در ایران بود دیدیم برآمدن که به سرک. و افغانستان امی کلتور هم نیست. سپاسگزارتان. خانم سراج، امارت اسلامی تا اینجای کار در مسئله کار، تحصیل و حضور بانوان در اجتماع پاسخ روشن نداده. فکر میکنین چی باید شود و چگونه امین حقوق به دست آورده شود؟ من جواب از سوال ندارم جان و هر کسی دیگه که جواب از سوال داره میتونه بگویه. من خو هر قدری که جواب اینمی سوال یگانه رقمی که من میکنم، من میفهمم، اینمی گپ زدن است، معلومات دادن است، اینمی درخواست است، اینمی نوشته است، اینمی چیزهایی است که اینمی هم از دیاسپورا کده میره، هم ما کده میریم، هم چیز زن افغانستان که تا بال در فقشان زده نشده و صدایشان مبرای و گپ میزنن و امرای رای زندگی خود، امرای رقمی که هستیم، امرای رفتاری که میکنیم ما درخواست کده میریم که تا اینجای کار نتیجه ندادن. که نتیجه ما دیگه کدام چاره دیگه نداریم، برای اینکه ما زور نداریم، زور به دست ما نیست. این حال ما خواهش میکنیم، ما التماس میکنیم، ما میگیم که ما اصلا برای شما ما یک چی نیستیم، ما یک منبع منفی نیستیم. ما را بانین که کلان شویم دامن افغانستان، ما را بانین که برسیم امرای برادرای ما را بانین که ما این مملکت خود به یک جای برسانیم که قرار است. اما اگر اونا نمانند به خاطر دلایلی که خودشان دارن که میرم، اما اولم براتان گفتم که من راستی از کلمه هیچ جوابش ندارم که چرا متر یک چیز باید باشه. اینالی اگر اونا کدام جواب دارن اونا بگوین خیلی.
اما ای که بگوین که یکی از دلایلی که اینا کار میکنن به خاطر از اینکه خدای نخواسته تمام زن افغانستان عقل نداره، یا خدای نخواسته تمام زن افغانستان هنوز زن نیست، مثل که آقا روزای دیگه میره گفت که شما اول باید زن شوین باز بتونین 4 چیز دامن فاکولته یاد بگیرین. اینا اگه اینا فکر میکنن که ما زن نیستیم و یا اگر خدای نخواسته زن هستیم ما زن خوب نیستیم، ما زنای بدنام هستیم، اینی دیگه جمله از اون چیزایی است که من راستی براتون بگویم که از این وقت است که باز من خجالت میکشم که من در پالی خود مرد افغان باعث برادر و باعث فامیل و همه چیز خود دارم. باز به اینی باز من ایران میمونم که تو چطور باعث یک مرد افغان در پالی زنا استاد هستی، تو چطور اجازه میدی که امروز زن افغانستان باعث زن بدنام و بد یاد شوه و یک حکومتی که دامن افغانستان است بگه یکی از دلایلی که کارا را میکنه به خاطر که زنای افغانستان بدنام هستن. این چی معنا میده؟ برای مردا چی معنا میده؟ برای ما چی معنا میده؟ ما خو زن هستیم جان، ما خو میفهمیم که کیستیم. هیچ کس نمیگه که دامن یک مملکت، دامن یک محیط زن خوب و بد نیست. در هر جای دنیا زنای هستن که می رقم چیزا رو دارن. اما تو که اگر امروز زن افغانستان وضعیت و رفتار میکنی، حقوقشان میگیری، اجتماعشان استاد میکنی به خاطر از اینکه میترسی که اینا افکار چی دارن، این خو بسیار غلط است. اینی خو یک اشتباهی کلان است. ما باعث یک زن سرسفیدی که دامن از این مملکت هستم ما ایره به هرگز اجازه نمیدم. اینال ما باعث زنای از این مملکت چی رو اجازه میدیم چی رو نمیدیم، این به دست ماست. این ما صدای خود بکشیم. برای من مرگ بهتر است نسبت به اینکه مردم ما بخیزن بیاین بر ما بگوین که ما تو باعث یک زن افغانستان هستی، تو زن خوب نیستی. چطور میره برای زنای با عفاف و زنای محترم و زنای زامتکش و زنای نازنین افغانستان چطور میگه پای کس اجازه میته خود بگوید و چطور اون مردی از اون زن قبول میکنه میگه درست. با توجه به همین مسائل که شما اشاره کردین در داخل افغانستان وجود داره، فکر میکنین امارت اسلامی به رسمیت شناخته شود از سوی جهان؟ اگر این کارهای خود اصلاح نکنن جهان نمیشناسیشون. این ما براتون وعده میدم. میفهمین چرا؟ به خاطر از اینکه جهان فیصله کرده که دامن از او نصف دنیا را نفوس زن است، نصف دنیا نفوس مرد است و دنیا به می کره که زندگی میکنه فیصله کرده که ما کل از اینا را زیر یک قوانین میشناسیم. اینا کلشان حق دارن که در می کره زمین زندگی کنن و کلشان حق دارن که اینا نمایندگی های خود داشته باشن به جاهای مختلف دنیا و اینا شناخته شوند زیر دنیا. مگر در مابین از اینا باید یک مقدار قرارداد است که نمونه رو باید بکنن. در اون جمله تمام زنهای یک مملکت فاحشه بودن نمیتونن. اگر شما خاطر فکر کنین شما رو دنیا قبول نمیکنه. اگر شما میخواین که زنتان نگاه کنین، زنهای مملکتتان و یک امکانات تحصیل و تعلیم برای اونا نتین که اونا کلشان نادان و بدبخت براین، این دنیا براتون اجازه نمیده. اگر شما اجازه ندین که زن افغان نتونه بره دامن یک حمام بره خود بشویه، این دنیا براتون اجازه نمیده. با دنیا نمیشناسید. سپاس. تشکر. خانم نبیل، اسلامی که در افغانستان خواسته میشه با اسلامی که در دیگر کشورهای اسلامی وجود داره چه تفاوت‌هایی داره؟ بحثی است که اسلام یک اسلام است. اگر ما و شما بخوایم صحبت بکنیم، اساساً من یک موضوع را میخوام بگم، نظر شخصیم است. چیزی که وجود داره از لحاظ شرعی از زمان حضرت آدم میتونم بگم حضرت ابراهیم تا فی الحال دین یکی است که دین اسلام است. تفاوت ما در تفسیر ما از دین است. اسلامی را که امروز در افغانستان ما میپذیریم متاسفانه یک اسلام پوشانیده شده با کلتور منفی است و اسلامی که باقی کشورها دارن اما اسلامی است که باید باشه. شما همیشه در افغانستان مشکلی که وجود داشته ای است که به خاطری که اینا در قدرت بمانند. افغانستان یک کشور اسلامی است و یک کشور سنتی است. هر کسی که در این کشور میخواه حاکمیت بکنه ولو از هر گروهی باشه، در هر جایی تحصیل کرده باشه، در نهایت مکلف است که یا موضوع سنتی را مطرح بکنه یا موضوع اسلامی را مطرح بکنه. به عنوان نمونه ما در 2 سال گذشته داشتیم هر زمانی که یک موضوع می آمد اسلامی مطرح می شد. خب شاید من به عنوان فردی بودم که میگفت خب اسلامی را میگه، باز در نهایت میگفتن که فرهنگ افغانی همی است. پس به این معنا است که اسلام آنگونه که باید شناسانده نشده. اسلام دین تکبر نیست.
اسلام دین خشونت نیست، اسلام دین محدودیت نیست، اسلام دین مشاجره، مقابله و جنگ نیست. شما زمانی که قرآن را مطالعه میکنین، شما زمانی که حدیث را، تاریخ اسلام را مطالعه میکنین، جنگ ها بسیار کم در ذکر شده، ولی در کل سیره پیامبر وقتی شما میتونم بگم مطالعه میکنین میبینین که اکثری صلح هست. همیشه هر زمانی که موضوع مناقشه مطرح شه میگه الصلح خیر، یعنی خدا خودش میگه صلح بهتر است. صلح همیشه این است که دو طرف همیشه در حالت جنگ باشن و یک نفر بیا اینا رو بگه دیگه نجنگین. صلح انسان با خودش است، صلح با عقیده طرف مقابل است، صلح با همدیگر پذیری مسالمت آمیز است. صلح به این معناست که مثل که مهمانتان گفتن، صلح به این معنا است که تو یک موضوع فردی را عمومی نکنی. جرم یک جریمه شخصی است. یعنی موضوع آرایشگاه رو پیشتر یکی از دوستان مطرح کردن. من با موضوع خیلی عزیزی یعنی در ارتباط هستم. اونا میگن ما به این دلیل آمدیم میرم بند کردیم به عنوان مثال که در آرایشگاه کارهای منفی صورت میگرفت. حالا یکی نیست که به اینا بگه که بزرگوار. عده‌ای هم میگن که طالبا زمانی که به قدرت آمدن همه ایشان این رقم هستن. وقتی که موضوع منفی در خصوص امارت میآید، مثلا پارسال ما چندین قضیه داشتیم در خصوص کسایی که در امارت بودن، اینا در نهایت گفتن که موضوع شخصی است، شما موضوع شخصی را عام نکنین، پس شما یک جرم فردی هم عام نکنین و او را اسلامی نسازین. یک موضوع دیگه که در خصوص اسلام رو میخوام مطرح بکنم بس است که در افغانستان همیشه اسلام تفسیر مردانه شده. مشکلی نمیجاست. همیشه وقتی هر موضوعی مطرح میشه، شما بخواین نخواین، چه مرد باشین چه زن باشین، در وجودتان یک حسی است که شما میخواین همه چیز به نفع شما باشه، حالا مرد باشین یا زن باشین. اگر موضوع ازدواج مطرح میشه، اگر مرد بخوای را تفسیر بکنه میگه خدا به من حق داره که 4 زن بگیرم، ولی تفسیر زنانه که از او بکنین با زوج تاکید میکنه که شما عدالت کردن نمیتونین، یکی به شما بس است. امو آیت یک آیت است، ولی تفسیر زنانه ای است که تو از یک زن بالاتر گرفتن نمیتونی. درست، اما همین تفسیر زنانه در بحث آموزش در افغانستان چگونه است و اگر بانوای افغانستان به درس و تعلیمشان ادامه بدن، مثلا چی ضررش به مردها میرسه و مخصوصا در شرایط کنونی به حاکمیت؟ چیزی که در حاکمیت وجود داره و امیدوار هستم که بعدم مشکل سازم نشه، این است که شما چگونه میتونین یک اجتماع را کنترل بکنین. طبقه ذکور را حکومت میتونه اونا رو کنترل بکنه، چون نقاط ضعفش به عنوان یک مرد میدونه، نقاط قوتش به عنوان یک مرد میدونه که چه رقم رو کنترل بکنه. ولی اینا در خصوص کنترل زن به عنوان یک فردی که خلاف جنس ایناست، به عنوان یک انسان متشخصی که ضروریاتش متفاوت است، احساسش متفاوت است، خواستش متفاوت است، کنترلی برای عده‌ای سخت است. بنابراین اینها تنها راه بقای حاکمیت خودشان را تجرید یک عده میدانند تا دنیا را متوجه خودشان بسازن. به عنوان مثال من میخوام خیلی رک بگم، هر زمانی که موضوع امنیت در افغانستان بالا میگیره، هر زمانی که موضوع سیاسی بالا میگیره، یک فرمان جدید علیه خانم‌ها صادر میشه. خب چرا؟ یعنی هر زمانی که دنیا میخواد فوکس بکنه روی که خب شما از لحاظ اقتصادی چقدر تانستین که پیشرفت بکنین، دمو زمانی است که میای حکم صادر میشه خانم‌ها دیگه آرایشگاه برن. در اینجا موضوع رفتن خانم‌ها با آرایشگاه و نرفتنشان نیست، موضوع اینجا رفتن به پارک و نرفتن به پارک نیست. این من میخوام تاکید بکنم که به این گفتم، مثل که پیشتر گفتم، مثل همون دانه شطرنج است. هر زمانی که مثلی است که شما داخل خانه هستین، از کودکتان پرسان میکنی که چرا این خرابی رو کردی، او میگه چرا پیشین به من نان ندادی. درست؟ یعنی موضوعی را میاد اینجا مطرح میکنه یا میگه که مثلا فلانی کالا چرا به من نخریدی. یعنی این دو موضوع هیچ ربطی به هم نداره، ولی این کودک میدونه. درست. پس در موضوع کنونی که شما بر او پرداختین، آیا افغانستان در اوضاع زن ستیزی قرار نداره؟ 100%. ما ولو هر سرپوشی به این بمانیم، ولو ما به عنوان زنانی هستیم که در افغانستان زندگی میکنیم، ما از زن ستیز بودن هیچ کسی ما میتونیم بگیم او را رد کردن نمیتونیم. چرا؟ چون زن ستیزی یک لفظ نیست.
که شما به لفظ بگین ما حامی خانم ها هستیم، ما یک اجتماع خوب به اونا میسازیم، ما یک یونیفرم اسلامی میسازیم. این چیزی است که شما به زبان میگین، ولی عملا 3 میلیون دختری که از صنف 6 به بالا در افغانستان تحصیل میکردن اینا خانه نشین شدن. 2 سال اینا گذشته و شما از لحاظ آموزش شیره میفهمین در صورتی که یک انسان 6 ماه به طور مداوم مکتب رفتن نتانه، دیگه قدرتش در خصوصیات گیری کمتر میشه. پس این به نوعی فلج کردن خانم هاست و 100% سرچیزی. سپاسگزارتان. خانم مجددی، خانم نبیل گفتن که مسئله زن ستیزی سبب شده که زنان نتونن به حقوقشان برسن، اما اختلافات درون حکومتی در بحث آموزش و محدودیت ها چقدر سبب شده که وضع محدودیت ها بر افغانستان و مخصوصا زنان بیشتر از پیش و امارت اسلامی در موارد اساسی مثل آموزش تعلل بکنه که باز بکنه در آموزش را به بانوان و بپردازه به حقوقشان؟ اگه اجازه میتین اول میخوایم یک صحبتی که پیشتر جناب محترم خانم سراج کردن براتون بگم. اونا گفتن یکی از نمایندای امارات اسلامی به تلویزیون گفته بودن چون اخلاق خانمای افغانا خوب نیستن زنهایشان ما مجبور هستیم این کار کنیم. یا یک پهلوی شرعی داره. وقتی که ما شما میفهمیم که یک نفر اخلاقش خوب نیست باید امی عیبش ما پوش کنیم، پت کنیم. بسیار از من تعجبم آمد که وقتی خانم سراجی بیاد و گفتن که مثلا چطور یک مرد مسلمان افغان به تلویزیون امی الفاظ استفاده کرده میتونه، او باید عیب خانمای افغان پوش کنه. و یک ملت که 50% خانم است، ناممکن است که 50% از نفوذ از ملت اخلاقشان خراب باشه یا خدا ناکرده بد اخلاق باشن. و اصلا از بی‌غیرتی یک مرد است که همه قسم الفاظ به تلویزیون یا به پرس استفاده میکنن و یک چیز واضحه است که خانم‌ها می پروگرام میشنون و این کار بسیار غلط است و کار بسیار شرعی است. تا چیزی را ما با چشم خود نبینیم، به گوش خود نشنویم، شهادت از او را داده نمیتونیم. این موضوع را باید آدم وقتی که به تلویزیون گپ میزنه متوجهش باشه. درست. خانم مجددی اگر بحث را جمع بکنیم، حالا خواست ها مطرح شد، محدودیت ها هم مطرح شد و اوضاع کنونی هم، در نهایت سرنوشت بانوی افغانستان چه خواهد شد اگر صدای دادخواهیشان لبیک گفته نشه از سوی حکومت؟ سرنوشتش هم مثل که من به شروع گفتم، ما یک نفوذ بی‌سوادا، یک نفوذ پسرفته دنیا میمانیم که نه به اسلام تعلق داره نه به هیچ، پس به جهالت رو به جهالت میریم. اگر برشان مثلا امکانات درس نباشه، امکانات تحصیل نباشه، امکانات کار نباشه و اینا کل روز در خانه خود چشتن یا به تلویزیون یا به واتساپ یا به هندی ویدیو رو میبینن، سریال ها رو میبینن، مغزای زیاد انکشاف نمیکنه. اینا بخید یک دنیای که هیچ اصلا حقیقت نداره با او ربط میگیرن، تعلق میگیرن. ما وطن خود از بینی بریم. چطور یک سوال است ما میکنیم، یک مادر که در خانه خودش هیچ چیز نمیفهمه، از حق خود معلومات نداره، او میتونه یک اولاد سالم به افغانستان تسلیم کنه؟ امکانش نیست. سپاسگزارتان. خانم سراج، در آخرین پرسش، در نهایت سایه محدودیت ها بر زنان افغانستان چقدر بحران افغانستان را عمیق‌تر خواهد کرد؟ اگر ما به می رقم، اگر همه چیز ادامه پیدا کنه به می حالتی که هستیم، حالتی که 2 سال پیشتر بوده، اگر ما هم ترکایی پیش بریم برای که یک مقدار چیزها شده، یک مقدار چیزهای مثبت هست، اما اگر به می حالت، مگر اوضاع زنها به نمی حالت پیش بره که هیچ شون اینو هر روز از بین رفته برن، هر روز از بین رفته برن. ما براتون میگم که ما با یک اوضاع اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و از هر نقطه نظر دینی، مذهبی فوق العاده خطرناک گرفتار میشه. این امیال دامن افغانستان بچه های چوچه هستند که سنای 10-11 ساله ماستن. این امروز برای مادر خود، برای مادر کلان خود، برای خوار خود با من خانه اینا احترام دیگه ندارن. شما این نسل که امیال افغانستان یک مملکت جوان است، یادتون نره که ما 68% جوان داریم. این نسل شما که 2 سال 3 سال دیگه اینا کلان میشن به عین ترتیب و این حالت روان میباشه مقابل زنا. چی میشه افغانستان؟ افغانستان چی میبره؟ افغانستان نه یک مملکت میشه که کسایی که آمدن و امروز قدرت گرفتن که اینا یک من نفهم کلیشون چی میگشت که چی میخواستن بسازن افغانستان.
اگر افغانستان میخواستن که مترکایی پس ببرن و او را یک چی میگن یک در قهقرا بشانن و بالاخره او یک چی دنیا شوه، خب این بسیار خوب امروز از این کار خود روان باشه نمتر میشه. این باشن وعده میتونم که متر میشه. سپاسگزارتان. مهمانان گرامی، خانم محبوبه سراج مدافع حقوق زن و رئیس دفتر رشد استعدادهای زنان افغانستان، ذاکره نبیل استاد دانشگاه و زهره مجددی مسئول شورای افغانان در شهر هامبورگ از حضورتان در برنامه و از این که فرصت گذاشتین. به این ترتیب رسیدیم به پایان این ویژه برنامه. از توجه و همراهیتان سپاسگزارم. وقت بر شما خوش.